کیجا بور یعنی دختر برو، دختر فرار کن. امروز میخوام برات یکی از قدیمی ترین و مشهورترین افسانه های طبرستان رو تعریف کنم. افسانه کیجابور که دقیقاً در همین منطقه کیجابور بندپی اتفاق افتاد. سالیان بسیار دور روزی سلطانی از کنار رودخانه سجرو بندپی عبور میکرد که چشمش به دختری بسیار زیبا میفته. در همون لحظه به سپاهیانش میگه تا اون دختر رو به بارگاهش ببرن. از اونجا که اون دختر تا اون لحظه پاک و بیگناه بود، ندای درونی به این دختر الهام میشه. کیجا بور یعنی دختر برو، دختر فرار کن. دخترک به سمت کوه فرار میکنه و سپاهیان به دنبالش میفتن. در لبه پرتگاه دخترک به تخت سنگی برخورد میکنه که نه امیدی و نه راهی برای فرار میمونه. در همون لحظه به اذن خدا تخت سنگ باز میشه و اونو در خودش پناه میده و دخترک تا ابد پاک و بیگناه باقی میمونه. و اینجا هم دقیقاً همون جاییه که دخترک رو تو خودش پناه داد.